این نهال‌های پخته کشتی تکراری بوده سردی‌های ماه ینور را گذرانیدند. آذیان خوجگی دهقانی به نام رحمت الله در جماعت دهات به نام عبدی‌عوض در ناحیه واسه با وجود نامساعد آمدن تیر ماه و زمستان ناامید نشده. نیمه دوم ماه ینور حاصل باقی مانده کشتی تکراری را جمع‌آوری می‌نمایند. با مهنت آذیان خوجگی روزهای 15 و 16 ینور به قدر 3 تن پخته جمع‌آوری نمودند. جو کوریدیم بعد جو ما پخته کوریدیم. هر سال ما همه چیزا با وقتش جمع‌آوری می‌کردیم. امسال بود هوا نامساعد آمدن ما همه چیزا کمتر دیر کردیم نتونستیم که همینا جمع‌آوری کنیم. نه که ما همه حاصلی که حاضر ایستادگی ما همینا برای تلف نیافتن ما همینا من کردیم تا کورک آخران همه شکوفت. ما حاضر 20 سنتری همه زمین تکراری گرفتگیم. حاضر اگر همینا جمع کنیم ممکن که ما در 30 سنتری ما را ابی زمین میته کشتی تکراری ما حاضر همی را جمع کرده استیم که در غوزاپایا را تازه کنیم. جفتی کارتوشکا باید کنیم. 1 هکتار باید ما همینجا کارتوشکا کنیم. زمین از ثمرناک استفاده میبره. ما همین حاصل را هر سال 2 حاصل نه پخته را که ما در همین سال بود هوا به کمتر نامساعد آمد دیر کردیم. اگر ما همین حاصل 2 حاصل هم پخته هم جو همین حاصل جمع‌آوری میکنیم. زندگی اهل اویله را همین زمین تامین میکنیم. خوجگیداران مقصد دارند که بعد جمع‌آوری حاصل پخته هرچی تیزتر زمین را از غوزاپایا تازه نمایند. در این خوجگی استفاده ثمرناک زمین برای مانده شده است. از روزهای مساعد فصل زمستان استفاده نموده در زمین‌های از غوزاپایا تازه کرده شده جفتی با صفت گذرانیدند. با توصیه متخصصان این زمین را برای کشت پنبه‌دانه آماده می‌نمایند. در این قطعه زمین غله‌دانگی کشت کردند. طبق دورنما خوجگیداران مقصد دارند که بعد جمع‌آوری حاصل غله در کشت تکراری زمین کشت پنبه‌دانه را به راه مانند. در این سمت آنها از تجربه گرفته‌شان استفاده نمودنی هستند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.